من سیاوشم و اینجا سیاویوز. امروز قراره با هم مراحل گرفتن ویزا رو ببینیم، ویزای انگلیس رو، و بعد از اون بهتون توضیح میدم که چجوری میتونید تیکت اماکن توریستی رو تهیه کنید با تخفیف بهتر. با من همراه باشید. خب با هم میریم سراغ لپتاپتون، نشون بدم مراحلشو تا یه قسمتیشو که میشه انجام داد، چون من خودم این ویزا رو گرفتم، برای همین نمیتونم دوباره مدارکمو آپلود کنم. تا اون قسمتی که میشه رو با هم جلو میریم و بعد بهتون میگم بعد چیکار کنیم. تو این قسمت برای گرفتن ویزای الکترونیکی یا همون ETA، اونایی که اقامت یعنی پاسپورت یک از کشور اروپایی رو دارن، مبلغی که باید پرداخت کنن 16 پونده، یه چیز معادل 19 یورو خورده، کمتر از 20 یورو در حال حاضر. و برای ثبت نامش دو روش وجود داره، یا اینکه شما میتونید تحت وب این کار انجام بدید، یا اینکه با گوشیتون. با گوشی حالا سیستمش اندروید باشه یا iOS هیچ فرقی نداره. حالا با اینجا اپلای رو میزنیم و اینجا اون قسمتی که شما میتونید انتخاب کنید که اگر گوشیتون اندروید هستش با گوگل پلی، و اگر iOS هستش با اپ استوری که اینجا مشخص کرده. خب حالا اگه ما بخوایم تحت وب انجام بدیم، میریم جلو. این قسمت واسه اپل هست و اندروید مجدد. میگیم که میخوایم تحت وب باشه، کانتینیو. خب حالا اینجا میگه که عکس پاسپورتتون رو بدید، پاسپورتتون رو، بعد میگه که چهرهتون رو اسکن کنید. اگر که اون دیوایسی که دارید باش کار میکنید گوشی دوربین داره، بچهای 9 سال و زیر 9 سال نیازی نیستش که عکسشون رو بذارید و باید عکستون آپلود بشه و بعدش به یه سری سوالا پاسخ میدید و پول رو پرداخت میکنید و تمام. حالا ما کانتینیو رو میزنیم. بعد اینجا یه ایمیل بدید، ما ایمیل میدیم که میخواد ایمیل رو بررسی کنه. بعداً این تمام مراحل که تموم شد، این ویزا رو به صورت الکترونیکی میفرسته به ایمیل شما. من کد از میل بردارم. میگه اشتباه، چون من یه بار انجام دادم اینو. ایمیل رو وارد کردیم، میریم داخل صفحه بعدی. صفحه بعدی میگه که حالا عکسی که شما میگیرید یا اون اسکنی که انجام میدید از پاسپورتتون باید 4 گوشه اون اطلاعات پاسپورت رو مشخص باشه. میگه که اطلاعات شخصیتون باید مشخص باشه، عکستون باید مشخص باشه و اون قسمت پایین پاسپورت هستش، یه قسمتی هستش که ماشین اونو میخونه که بهش میگن MRZ، یعنی که منطقه ناحیه‌ای که ماشین میتونه بخونه، اونم باید توش باشه، اون پایین پاسپورتتون. و بعد میگه که عکس باید شفاف باشه و فوکس شده باشه روش، زوم شده باشه روش. این که عکس کلن این که تیره یا بلرد نباشه. حالا اینجا نمونه پاسپورت هایی که باش مشکل ندارن رو گذاشته و سمت راست اون پاسپورت هایی که مشکل داره رو گذاشته. و اینکه همونجور که میبینید عکس باید شفاف باشه، واضح باشه و نه مثل تصویر سمت راست تیره و بلر باشه. این پایین هم میبینید که اون نور فلش دوربین افتاده توش که نباید اینجوری باشه. اگه من کانتینیو رو بزنم، اینجا میگه که پاسپورتتون نباید فیلتر شده باشه
و باید اوریجینال باشه، اصل پاسپورتتون باشه، نباید اسکرین شات یا کپی اون باشه. و بعد میگه که فیزیکال پاسپورت، یعنی خود اصل پاسپورت رو میخوان که ازش عکس بگیری و اون دیتای اون باشه. از شما قبول نمیکنه که دیجیتال باشه. اینجا تو اروپا یه دیجیتال پاسپورت هست، یه کدی رو دارید که تو یه سری از پورتال‌ها میتونید از اون استفاده کنید، ولی اینجا قبول نمیکنه. بعد میگه رنگی باشه و به صورت افقی هورزونتال باشه. فرمتش هم JPG یا JPEG باشه. و بعد اینجا چوز فایل انتخاب میکنید، فایلتون رو آپلود میکنید و تمام. میره قسمت مرحله بعدی، ازتون اسمتون و اینا رو میخواد، دیتای اسم و آدرس و تلفن و محل کارتون و اینکه کارفرما دارید یا نه و آدرس اون از شما میخواد و اینکه ایمیل ازتون که اونجا گرفته. و بعد از اینکه این اطلاعات رو پر کردید میرید قسمت آخر، اونجا روش پرداخت رو انتخاب میکنید. موقعی که پرداخت کردید ویزاتون صادر میشه. تقریبا هولوش 1 دقیقه تا 3 دقیقه بیشتر طول نمیکشه. حالا خودش میگه احتمال داره چندین روز طول بکشه، ولی برای من که 1 دقیقه رسید. و چیز دیگه که هستش، موقعی که با گوشی این کار انجام میدید ازتون میخواد که با اون NFC گوشیتون پاسپورت رو بخونید. پاسپورت رو میذارید این قسمت گوشیتون و تکونش میدید، تمام اون دیتای پاسپورتتون با اون چیپی که توش داره خونده میشه و میگه که اوکی و بعد میره مرحله بعدی. اینم برای اونایی که با گوشی میخوان این کار انجام بدن. واسه اون دسته دوستانی که تابعیت کشورهای اروپایی رو ندارن، اونا باید چیکار کنن؟ اونا باید یه آدرس دیگه هستش تو همین پورتال، میرن اونجا و از اونجا اقدام میکنن به صورت استاندارد ویزیتور. همونجوری که اینجا میبینید میایم پایین، اینجا قیمتاش هم زده، برای 6 ماه 127 پوند هستش و شما از همینجا میتونید اقدام کنید برای گرفتن ویزاتون. این آدرس ها رو همه رو داخل دیسکریپشن میذارم که داشته باشید، چون خیلی مهمه که این از خود سایت ایمیگریشن انگلیس اقدام کنید، نه از سایت های دیگه، چون این سری شرکت ها هستن موقعی که اقدام میکنید میزنید برای ویزای انگلیس، بعد اون شرکت ها میان بالا. این به پسوندش دقت کنید که پسوند خود دولت انگلیس باشه، نه شرکت های خصوصی. اونجوری باید یه پول دیگه هم شرکت ها بدین، بعضی موقع هم یه شرکت های کلاهبرداری هستن. خودتون مستقیم از طریق همین پورتال دولتیشون اقدام کنید. خب حالا بریم سراغ این اویستر کارتی که شما میتونید برای حمل و نقل ازش استفاده کنید، حالا چه با اتوبوس چه با مترو. این کارت بهتون کمک میکنه این هزینه ها رو پرداخت کنید. با گوشی هم میشه، با کارت اعتباری هم میشه، ولی خب من خودم این روش انتخاب کردم به خاطر اینکه در نهایت اگر اتفاقی بیفته، گم بشه یا از جیبم بیفته یا کسی بزنه اونا، در نهایت یه کارت اعتباری بوده که توش 20 پوند 30 پوند بیشتر نبوده. حالا هر چقدر که خودتون بخواید میتونید شارژش کنید. و اینکه این کارت اعتبارش محدود نیستش، این مدت اعتبار خود کارته، مثل استانبول کارت نیست که فکر کنم 2 ماه یا 6 ماه یه تایمی داره که اگه استفاده نکنید کارت باطل میشه. این کارت رو میتونید همیشه داشته باشید همراه خودتون، هر موقع به لندن سفر میکنید و از این استفاده کنید و همیشه قابل شارژ و قابل استفاده است. اسپانسر ما هم نیستن، ولی خودم اینو تحقیق کردم، بهترین روش برای پرداخت همینه و تا روز آخرم هم با همین پرداخت کردم. حالا روش سفارش هم بهتون میگم چجوریه. اون اولیه‌اش، یعنی سفارش اولیه‌اش همونجوری که اینجا میبینید از 23.50 شروع میشه. اینجا سلکت تیکت میکنید، اینجا میتونید انتخاب کنید که چند تا از این کارت ها رو میخواین سفارش بدید. موقعی که انتخاب میکنید میانید پایین، اینجا شیپینگ کاست هم زده که چقدر هزینه ارسالش میشه. اونایی که تو اروپا هستن اینجا میتونن ببینن که هزینه ارسالش چقدر میشه، یا با DHL یا با DPD. من با DHL گرفتم، اون موقع تقریبا
5 خورده ای شد هزینه ارسالش و 7 پوند هم هزینه این شدش که این صدور خود کارت شد و اینو همینجوری که بهتون گفتم اینجا انتخاب میکنید و میرید جلو. زبون لپتاپ منم آلمانیه، الان انگلیسی میکنم که شما ببینید. خب اینجا شما مبلغش رو زد 250. شما الان میتونید اینو پرداختش کنید. آدرستون رو میدید، بعد پیمنت اند شیپینگ میشه و چکن اوردر. یعنی اینجا آدرس خونه‌تون رو میدید، آدرس ثبت میشه که به چه آدرسی براتون ارسالش کنن. معمولا زیر 1 هفته طول میکشه. اینجا هم مشخصات کارت اعتباریتون رو یا اون کارت بانکیتون رو وارد میکنید و بعدش هم تمام. خب حالا میرسیم به قسمت گرفتن تیکت جای توریستی. چجوری میتونیم تیکت جای توریستی رو تهیه کنیم، قیمتش ارزونتر باشه و اینکه کجاها مجانیه؟ اکثرا موزه ها مجانیه مگر اینکه یه فعالیتی، یه اکزیبیشنی تو اون موزه داشته باشن اون پولی باشه و بعضی جاها میگن که میتونید دونیت کنید، میتونید بهشون پول بدید همینجوری، نه بابت تیکت ولی بابت نگهداری اون موزه، بابت اینکه موزه به کارش ادامه بده. مثلا موزه دریایی داخل منطقه گرینویچ که اگه تو ویدیو دیده باشید اون مجانیه، ولی قسمت‌های از اون موزه که اکزیبیشن برقرار بود تو همون روز پولی بود. مثلا همون روز اکزیبیشنی بود در مورد کشتی تایتانیک، یا مثلا موزه بریتانیا اونم مجانیه ولی تو همون روز یه قسمتی یه فعالیتی بود که اون پولی بودش. بنابراین پس 80-90% موزه ها خوشبختانه مجانیه. حالا جایی که مجانی نیستش، مثلا لندن آی یا این تور قایق روی رودخونه تیمز یا هری پاتر، اشتباهی که من کردم و شما نکنید. مثلا اپلیکیشن هستش که با خرید اول شما به خرید بعدیتون 10% 15% تخفیف تعلق میگیره. من اول اومدم تور هری پاتر رو گرفتم، یعنی گرونترین تورش تور هری پاتر بود. اون تور هری پاتر رو گرفتم و بعد بهم 10% تخفیف داد که 10% تخفیف بعدیم مثلا واسه تور لندن آی بود که اولا در تقابل قیمت هری پاتر میشد 1/3، 10% رقم نمیشد، ولی این 10% هی بعد از هر خرید به هم میداد. اگه من اول یکی از تورای ارزون گرفته بودم، مثلا حالا در مقایسه با تورای دیگه تور لندن آی رو گرفته بودم، میشد تقریبا 30 پوند، 30 و چند پوند، حالا با هم نگاه میکنیم. بعد که میخواستم هری پاتر رو بگیرم که فکر کنم 110 یورو یا 115 یورو بود، این 10% تخفیف میخوردش. و دیگه این که مثلا تور هری پاتر چندین نمونه داره، این که قیمتاش از 115 تا شروع میشه میره تا بالا و تفاوت خاصی هم نداره. فقط این که دقت کنید این که شما رو بیان دنبالتون براتون دارن از اون مکان و ببرن تور هری پاتر تو اون استودیو وارنر برادرز و براتون گردونن دوباره به شهر، به خاطر که خارج از شهره و اصولا یه چند تا پوینت رو مشخص میکنن، چند جا رو مشخص میکنن، میگن از این مکانا میام شما رو برمیداریم و شما میتونید بهشون بگید که من لوکیشنم اینجاست یا میتونم بیام این لوکیشن. بهتون یه ساعت میدن، رو نقشه مشخص میکنن چه ساعتی باید کجا باشید و شما میرید تو همون ساعت همون مکان و سوار اتوبوس میشید، مثل ما که سوار اتوبوس شدیم و رفتیم. و تورای دیگه هم اینجوری که اگه شما ترکیبی بگیرید قیمتش ارزونتر براتون میفته. مثلا تور لندن آی و کروز روی تیمز رو ما ترکیبی برداشتیم و قیمتش پایینتر افتاد. شما میتونید ساعتش و روزش رو مشخص کنید، تو 2 روز مختلف تو ساعتهای مختلف اینو تور رو انتخاب کنید.
و اینکه مثلا حالا یه سری آپشن‌ها داره تو لندن آی که شما میتونید فست ترکینگ استفاده کنید، ولی عملا لازم نمیشه. مثلا ما که اونجا بودیم تقریبا نیم ساعت واسطادیم، 20 دقیقه واسطادیم و نوبتمون شد، چون هر کدوم از اون کابینا 25 نفر توش جا میشه و سریع تموم میشه و نیاز به اون فست ترکینگ نیستش و یعنی یه پول بیخودی رو صرف میکنید بابت اون فست ترکینگ. اگه عجله ندارید و میتونید 10 دقیقه 20 دقیقه تا نیم ساعت واسطید. برای ما که 20 دقیقه اوکی شد این قضیه، 20 دقیقه تقریبا اوکی شد و سوار شدیم. و کروز روی تیمز یه بارش اوکیه، یعنی میتونید از تیمز یه نمای دیگه از شهر رو ببینید. البته این توره اینجوریه که شما میتونید از اون قایقه استفاده کنید واسه یه ساعت خاصی، یعنی شاید فکر کنم 10 ساعت 8 ساعت این توره رو میتونید استفاده، یعنی میتونید توی ایستگاه پیاده شید، یکی از اون اسکله پیاده شید، دوباره اسکله بعدی سوار همون قایقه شید، دوباره یه مسیر دیگر رو باش برید و این امکانش هستش. ما از وستمنستر پورت سوار شدیم، رفتیم تا تاور بریج، اونجا پیاده شدیم و بقیه‌اش رو کلا پیاده اومدیم، چون می‌خواستیم کلا شهر رو دوباره از داخل پیاده را بریم و ببینیم چه جوری و از داخل فضای شهری استفاده کنیم. از تو رودخونه دیگه بعد دوباره برنگردیم مسیر رو بالا. یه سری جاها مثل کاخ باکینگهام که اگه بخواید شما داخل کاخ برید و اونجا رو ببینید، توی فصلی نمیشه شما این کار انجام بدید. تو تابستون امکان پذیره، ولی تو پاییز و زمستون امکانش نیستش. حتما قبلش چک کنید، به خاطری که اگه خانواده سلطنتی اونجا باشن تو اون تایم، همونجوری که تو ویدیوها توضیح دادم که اگه پرچم بالا بود یعنی اینا توی کاخ هستن و شما اجازه ورود به کاخ ندارید. حالا از چه سایتایی واسه خرید این تیکت‌ها میتونید استفاده کنید؟ بعضی از این تیکت‌ها رو شما باید مستقیم از خود موزه تهیه کنید و بعضی از این تیکت‌ها هم شما باید حتما کپی پرینت کنید اون تیکتتون رو و دیجیتال قبول نمی‌کنن. مثل استبل سلطنتی باکینگهام، رویال میوز، این قبول نمی‌کنه که شما دیجیتال فرمتش رو نشون بدید، باید حتما پرینت کنید و پرینت شده نشون بدید. و حالا از کجا تهیه کنید؟ من خودم چند تا مقایسه انجام دادم بین سایت‌های مختلف و اپلیکیشن‌های مختلف. Get Your Guide تو این سفر کمک خوبی نبود و قیمتاش بالاتر بود نسبت به Head Out. حالا من اسم اپلیکیشن هم واسهتون میذارم، الان یه نشونتونم میدم فضاشو، البته اسپانسر نیستش، فقط در کل این که برای من قیمتش تو اون زمان مناسب تر بود. البته اینم بگم میتونید شما روز به روز قیمتاشو چک کنید، قیمتاش بسته به تاریخ و فصل و ساعت قیمتاش هم فرق میکنه. یه سری مکانها شما باید از 5-6 ماه زودتر اونجا رو رزرو کنید. مثل بیگ بن ما نتونستیم اونجا رو ببینیم به خاطری که اون تایمی که من می‌خواستم تیکت بگیرم تا 3 ماه بعدش تا 4 ماه بعدش تیکتاش پر بود و اینجوریه. و یه سری جاها مثل این که شما بخواید برید از یه فضای بالایی یه بامی کل لندن رو ببینید، یه سری جا هست شما باید میتونید پول بدید برید اونجا. یه سری جا مثل لندن آی هستش، هم میتونید برید سوار اون چرخ و فلک بشید، هم از اون بالا نمای لندن رو داشته باشید. اگر خوش شانس باشید، هوا خوب باشه مثل اون روزی که ما رفتیم، یه فضای خیلی بزرگی از لندن رو میتونید ببینید. میگن تو روزایی که هوا صافه تا 40 کیلومتر دیده میشه. واقعا هم یه سطح وسیعی از لندن و حومه لندن مشخص بود. و اینکه یه سری جام هست مجانیه، مثل گاردن ات 120 این مجانیه. شما میره تو اون صف میستید، صفش تقریبا کمتر از نیم ساعت، تو بدترین شرایطش شما خودشون نوشتن طول میکشه، بدترین شرایطش که خیلی شلوغ باشه نیم ساعت. میرید اونجا وامیستید و راحت میرید طبقه بالا، از اون بالا میتونید کل لندن رو ببینید. حالا من این فضای داخل اپ هد اوت رو نشونتون بدم چه جوریه، با من همراه باشید. اینجا مثلا این لندن آی واسهتون آوردم، زده 33 یورو. اگه ما روش کلیک کنیم، خب اینجا چکابیلیتی داره، میتونید ببینید که کیا اوکی هستش
اینجا اون همونجوری که بهتون گفتم ساعت‌های مختلف، روزهای مختلف، این قیمتاش امکان داره با هم فرق کنه. همونجوری که می‌بینید مثلا تو دسامبر هر چی داره میره به آخر سال قیمتش داره میره بالاتر، بعد دوباره اونور سال تو سال جدید تو ژانویه دوباره قیمتاش میاد پایین. و اینا هم ساعت داره. فرض مثلا اگه من اینو انتخاب کنم، 18 هم انتخاب کنم، می‌بینید استاندارد تیکت داره، فست ترکینگ همونجوری که بهتون گفتم چجوری میتونید برید فست رد شید برید، ولی لازم نیست الکی، یعنی پول اضافه دادنه. و دیگه اینکه مور دیتیلزش میتونید بزنید اینجا. ما همون 18 هم انتخاب کنیم، بیایم این سلکت، اینجا میتونید ساعتاش انتخاب کنید که چه ساعتی باشه. بازم دوباره میبینید تو ساعتاش هم دوباره تفاوت قیمت هستش. پس این بسته به اون زمان، بسته به اون روز و فصله. امیدوارم که این کمکی بهتون بکنه که تو هزینه‌هاتون صرفه جویی کنید و بتونید سفر خوبی داشته باشید. ویدیوهای ما هم دنبال کنید و ببینید و سابسکرایب کنید. تا بعد.